شنوندگان عزیز رادیوی راه کارگر، با آرزوی بهترین ها برای شما، من بار دیگر با دوست عزیزم مهرداد بهرپور محمدی هستم، کارشناس مسائل روستایی در ایران. در گفتگوی پیشین با هم رسیده بودیم بر روی کارکرد این بنیادها در ایران. ضمن سلام درود به شما آقا مهرداد، خواستم ببینم که برای شنوندگان برنامه خودتون این هفته چه فراهم آوردید. با سلام به شما جناب امیر جواهری گرامی و شنوندگان گرامی رادیو راه کارگر. در این برنامه سعی داریم که در مورد بنیاد مستضعفان و ارتباطش با بخش کشاورزی ایران صحبت داشته باشیم. بنیاد از چه سالی پایه‌ریزیش رو تأسیس کردید و به هر نبود و یا کارکردش به ویژه در حوزه مسائل مربوط به روستاییان کشور چگونه؟ بنیاد مستضعفان در سال 57 با فرمان خمینی به وجود آمد که خمینی به شورای انقلاب که در اون موقع وجود داشت دستور داد مبنی بر اینکه این به موجب این فرمان شورای انقلاب مأموریت داره که تمام اموال منقول و غیر منقول سلسله پهلوی و شاخه‌ها و عمال و مربوطین به اون سلسله رو که در طول مدت سلطه غیر قانونیشون از بیت المال مسلمین اختصاص کردن به نفع مستمندان و کارگران و کارمندان ضعیف مصادره کنن. این به شکل یک فرمان بود یا همینطوری اونا رو جمع کردی حرفا رو بهش زد؟ نه، به صورت فرمان این صادر شد و من میخوام حتما این بخش از فرمان رو که خطاب به شورای انقلاب هست این یه تیکه رو بگم که داخل این چند تا نکته رو اون وقت توضیح بدم. خواهش می‌کنم. بعد ایشون میگه که منقولات اونها در بانک‌ها با شماره به اسم شورای انقلاب یا اسم این جانب سپرده بشه و غیر منقولات از قبیل مستقلات اراضی ثبت و مضبوط بشه تا به نفع مستمندان از هر طبقه صرف بشه. در ایجاد مسکن و کار و غیره و ذالک. به جمعی کمیته‌های انقلاب اسلامی در سراسر کشور دستور میدم که آنچه از این قانون به دست آوردن در بانک با شماره معلوم بسپارند و به دولت ابلاغ نماید که این غنایم مربوط به دولت نیست و امرش با شورای انقلاب است و آنچه مأمورین دولت به دست آوردن یا میآورند باید به همین شماره به بانک تحویل دهند و کسانی که از این اموال چیزی به دست آوردن باید فوراً به کمیته ها یا بانک تحویل دهند و متخلفین مورد مؤاخذه خواهند بود. روح الله موسوی خمینی. این فرمانی بود که خمینی در 9 اسفند 57 صادر کرد خطاب به شورای انقلاب و پیرو اون شورای انقلاب بنیاد مستضعفان رو تشکیل داد. حالا یه نکات جالب این در این فرمان هست که وقتی که میاد اشاره میکنه به این که این اموال منقول و غیر منقول از چه کسانی از چه افرادی بایستی که ضبط بشه و مصادره بشه خیلی کلی میاد میگه سلسله پهلوی و شاخه ها و عمال مربوطین به این سلسله که دیگه حالا به قول معروف دقیق این رو نمیذاره مثلا که این شاخه ها عمال مربوطین به چگونه هستن چه افرادی هستن. به هر صورت اساسا روحانیت تو که بخش خودشون در اینجا و اونجا بدون زمیندار بزرگ بودن اونها رو توی این فرمان به هیچ وجه مربوط نمی‌کنه. نه خیر، اونها رو که به هیچ عنوان 100% مد نظرش نبود و بعد از این می‌بینیم که در عمل اونها در این دایره قرار نمیگیرن. علاوه بر اون یه چیز جالبی است که مثلا میگه عمال مربوطین. حالا یه وقتی ممکنه که کسانی در سیستم‌های اداری ارتباطی داشتن به حسب با مثلا دفاتر و بنیادهایی که مربوط به این خاندان بود و یه افراد و کارمندان ساده بودن. اینها آیا بایستی که مشمول این فرمان میشدن و اموال اینها منقول یا غیر منقول ضبط میشد و در اختیار اون بنیادی که اشاره کرده بود که تأسیس بشه قرار بگیره. این خیلی کلیگویی هست و دست رو باز گذاشت برای اینکه بعداً اینها هر اقدامی دوست داشته باشن انجام بدن. بعد یک نکته دیگری باید تو این فرمان بهش توجه کرده اینه که اساسا دولت رو در ارتباط با کارکردش به کنار میره و میگذاره و همه نگاهش متوجه شورای برآورده انقلاب. دقیقاً درسته. من به همین میخواستم اشاره بکنم که خیلی جالبه میگه که آنچه که از این قانون به دست آوردن به کمیته های انقلاب دستور میده، میگه در بانک با شماره معلوم بسپارن و به دولت ابلاغ نمایید که این قانون مربوط به دولت نیست. به هر صورت یه چیز جالبی هست که شما البته اون خود تازه اون دولت هم که دولت انتخاب مردم نبود، دولت انتصابی آقای خمینی بود، ولی با این حال همون رو هم نمیپذیره که زمام امور این اموال رو منقول یا غیر منقول به دولت بسپاره و هر صورت دولت میبایستی که یک کشور اداره بکنه. یعنی اینجا خیلی واضح و آشکار نشون میده که به هر صورت قدرت اصلی در این طرف قرار داره که روحانیت باشن و نیروهایی که خودشون درست کردن، نیروهای چپ نظامی که اون موقع بود، از جمله اونجا روی صحبتش هم به طور مشخص با کمیته‌های انقلاب اسلامیه. بعد مثلا میاد اینجا در این فرمان میگه که به نفع مستمندان و کارگران و کارمندان ضعیف. البته واقعیت اینه که به هر صورت
افراد و اقشاری در جامعه که شرایط دشوارتری دارن، آسیب‌های بیشتری دیدن، اینها میبایسته که در اولویت خدمت رسانی باشن. این که درسته، ولی به هر صورت اگر آنچه که شما دارید جمع آوری میکنید بنابر این گذاشتید که اینها اموال ملت بوده که به غارت رفته، پس این ملت شامل همه افرادی که در اون کشور دارن زندگی میکنن، حالا از طبقات متوسط و مرفه و آسیب پذیر. اینو شما که میبینید در خود همین فرمان یه مقداری مسائلی از هم اول وجود داره. حالا اونجا هم میگه که حسابی هم که باز میکنید یا به اسم من باشه یا به اسم شورای انقلاب باشه، یعنی تقریبا داره یه چیزی درست میشه، یک کیسه سربسته‌ای که آنچه رفت داخلی این مشخص نباشه که چه چیزی هست و چه شرایطی مثلا اونجا به وجود میاد. بعدم در ادامه باید بگم که بعد از فرمان خمینی برای تأسیس این مؤسسه بنیاد مستضعفان در 14 اسفند 57 تأسیس شد، شورای انقلاب بیانیه صادر کرد، اشاره کرد به اینکه در پی صدور فرمان خمینی ما این مؤسسه رو ایجاد کردیم که جمع آوری بشه اون اموالی که اینها به غارت بردن، سپرده‌های بانکی و پول نقد و غیره، و خدمت بشه برای مستضعفین و محرومان. هیئت مؤسسه این بنیاد مستضعفان هم 7 نفر بودن که در اون موقع عبارت بود از سید محمد حسینی بهشتی معروف به همون آیت الله بهشتی، سید علی حسینی خامنی یا سید علی خامنی، اکبر هاشمی بهرمانی ملقب به رفسنجانی، میرکریم موسوی کریمی که به موسوی اردبیلی مشهور هست، احمد جلالی، اصغر مسعودی و عزت الله صحابی که اخیراً فوت شد. در صورت با این چیزی که خدمت شما گفتم، یک مؤسسه‌ای که نقش خیلی بسیار مهمی در تاریخ ایران بعد از انقلاب سال 57 بازی میکنه میاد به عرصه. اولین کسی که سرپرست بنیاد میشه دکتر محمد هویداست و در صورت هیئت مؤسسی براش تشکیل میشه و هیئت مؤسس اساسنامه‌ای رو تنظیم میکنه که به تایید شورای انقلاب میرسونه و پس از اون نهایتاً در 21/4/59 لایحه قانونی و اساسنامه هم به تصویب شورای انقلاب میرسه که جایگزین اساسنامه مؤسسان میشه. هویدا با اون هویدایی که وزیر شاه بوده هیچ نسبتی داره؟ اطلاع ندارم، ولی دکتر محمد هویدا که در اینجا من گفتم باعث احتمالاً ایشون کارمند که از دستگاه‌های دولتی بوده که فکر میکنم پست و تلگراف و تلفن، که بعد از این هم تقاضا میشه که بعد از این بازنشسته میشه در اوایل دهه 60 در وزارت امور خارجه به کار خودش ادامه بده که در هیئت وزیران این به تصویب میرسه و ایشون در اونجا مشغول به کار میشه. البته آقای دکتر هویدا یک حرف بسیار جالبی میزنه. ایشون سرپرست بنیاد مستضعفان بود تا اینکه آقای خاموشی، سید علی نقی سید خاموشی که عضو شورای مرکزی جمعیت مؤتلفه اسلامی و بسیاری از پست ها و مقامات دیگه هم ایشون در طول سالهای حکومت جمهوری اسلامی به عهده داشته. اتاق بازرگانی بگیم. بله، اتاق بازرگانی ایشون 27 سال رئیس اتاق بازرگانی ایران بوده. بعد ایشون عضو شورای پول و اعتبار بانک مرکزی بوده و نماینده مجلس بوده. من یادم هست که زمانی صحبت شده بود ایشون نماینده مجلس شده بود، اونجا جای نوشته بودن که با این به هر صورت سمت جدیدی که ایشون پیدا کرده این 19مین موقعیت و پستی هست که ایشون عهدهدار شده. بعد تا آمدن آقای خاموشی که در سال 58 بود، ایشون آقای هویدا این سرپرستی بنیاد رو به عهده داشت و یه مصاحبه میکنه آقای دکتر هویدا در 23/12/57، یعنی در همون اوایل تأسیس بنیاد مستضعفان، میگه که باغ‌ها، ساختمان‌ها، قصرها، سردخانه‌ها و کارخانجات آنقدر زیاد است که هرگز ما تصور این همه دارایی و ثروت را نداشتیم. یک بحث ثروت انبوهی رو میارن در بنیاد مستضعفان اینها جمع آوری میکنن و واقعیت اینه که روی جمع آوری اینها مصادره این اموال و اینها هیچ نظارت خاصی هم حاکم نبود، به طوری که این در مدت کوتاهی در بین مردم به بنیاد مستکبران معروف شده بود و آشکارا آنچه که اینها در اونجا گردآوری میکردن مورد غارت قرار میگرفت و شرایط بگونه بود که خمینی هم اومد در پیام نوروزی خودش در سال 59 به این موضوع اشاره کرد. گفت که بایستی که بنیاد مستضعفان و بنیاد مسکن هر چه زودتر بیلان کار خودشون بدن تا مردم از فعالیت این دو تا نهاد انقلابی مطلع بشن. بنیاد مسکن باید روشن کنه که چه میزان کار کرده و بنیاد مستضعفان هم صورت
صورت اموال منقول و غیر منقول طاغوتیان، خصوصا شاه و خاندان و دار دسته کثیفش در سراسر ایران رو برای مردم بیان کنن و بگن که چه کار کردن، این اموال رو به چه کسانی دادن، آیا راسته که بنیاد مستضعفین بنیاد مستکبرین گردیده است. این در اثر اون به هر صورت رواج صحبت‌هایی بود که در جامعه بود و بی‌پای و اساس هم نبود، بلکه بسیار هم درست بود. و من باز اینجا یه اشاره بکنم که مثلا در منطقه گرگان و گنبد در 2-3 نوبت با افرادی صحبت میکردم که در اونجا آشنایی‌هایی داشتن با منطقه و تعریف میکردن که وقتی که مثلا انقلاب شد اونجا به هر صورت هم اقلیت‌هایی بودن مثل بهائی‌ها و هم ترکمن‌های بودن که زمیندار بودند و افرادی بودن که وابسته به حکومت سابق بودند و فراری شده بودند. اینها غیر از این که مثلا به هر صورت زمینی بود و زراعتی و باغ اینها انجام میدادن، باغداری انجام میدادن، اینها دام‌های زیادی هم داشتن، چه سبک چه سنگین، و اصلا اینطور نبود که مثلا یک صورت برداری از اینها به عمل بیاد که مثلا در اینجا الان فرض مثلا نیروهای کمیته آمدن و مثلا فلان قدر رأس، مثلا 1000 رأس، 10,000 رأس مثلا گوسفند رو اینجا مصادره کردن و اینها رو دارن میبرن که به فلان جا تحویل بدن، میبردن بدون اینکه هیچ به قول معروف مشخصاتی اونجا ثبت بشه اینها. و بعد از یه مدتی هم که شرایط به طوری بگونه‌ای شد که فشار افکار عمومی ناچار کرد حکومت رو که تا حدودی بعضی از مسائل رعایت بکنه، هم باز اگر که مثلا اقدامی انجام میشه تو صورت برداری ها بعضی از چیزها رو نمیگنجوندن. و حالا غیر از این یه مسائلی بود که متاسفانه مثلا اومدن وقتی که می‌خواست اموال رو مصادره بکنن، اگر که یک زمانی مثلا یکی از افراد مثلا بالای مملکتی به خانه فردی وارد شده بود در یه استانی در یه جایی و یه زمانی در اونجا مونده بود، آمدن اموال اینو مصادره میکردن که تو مثلا با این شخص ارتباط داشتی و در رفت آمد بود اینها، و حتی شما هم الان با فرمانی که خمینی داده بود و خیلی هم به قول معروف اون چیزی گذاشته بود، اون کادری که گذاشته بود، اون رنجی که در نظر گرفته بود وسیع بود و نامفهوم و مبهم بود، اینها هم در اون مقوله میگنجوندن و اموال اینها هم ضبط میکردن. و در مجموع میشه گفت که به هر صورت کسانی که در جمهوری اسلامی به حکومت رسیده بودن، روحانیون و نیروهای شبه نظامی که اینها برای خودشون تدارک دیده بودن، غارت خیلی گسترده‌ای در اینجا انجام دادن. و چون انتقال قدرت انجام شده بود و یک آشفتگی در اوضاع بود، هیچ حساب کتابی نبود، فرصت رو مخترم شمردن، موقعیت بسیار خوب برای این کارها بود و کسی هم نبود که از اینها بازخواست بکنه در واقع. و حتی من یادم هست که یه زمانی ظاهرا یک مجسمه 2 متری از طلا، البته من اینو که دارم میگم حالا به بخش کشاورزی هم صحبت وارد نشه، من فقط میخوام که یک شمایی از بنیاد مستضعفان و عملکردش و اون چی که حاکم بوده برش گذشته رو من بگم به شنوندگان که بلکه باز اون بحث میشیم بهتر با اون شرایط روبرو بشم. بعد یک ظاهرا مجسمه طلای 2 متری بوده که در منزل ثابت پاسار که یک سرمایه‌دار بزرگی بود پیدا کرده بودن و مثل که بعضیا گفته بودن که خب این مجسمه رو منتقل کردن به خارج از کشور در آمریکا که در یک حراجی بفروشن، که اینها گفتن نه همچین چیزی نیسته. و به ندرت پیش می آمد که یه چیز مشخصی مثلا به این شکل مطرح بشه. بسیاری از وسایل و بسیاری از اموال و املاک فروخته شدن بدون که اصلا در اون حساب و کتاب ها منظور شده باشه. خب اگر موافق باشید ما به این بخش از معرفی بنیاد مستضعفان در گفتگوی امروز پایان بدیم و بعد کارکردش رو در حوزه مسائل مربوط به روستایی دنبال بکنیم. از شما به خاطر این گفتگو ممنون و سپاسگزارم. خواهش میکنم. من از شما و شنوندگان عزیز تشکر میکنم.